سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کانال آنیشو. رنگوکو یکی از تاثیرگذارترین و مهمترین شخصیت‌های انیمه شیطان کش بود و یکی از محبوب‌ترین کاراکترهای انیمه‌ای به حساب میاد. کسی که با روحیه آتشین و قدرت فوق‌العاده‌اش با چهره همیشه شادش به انیمه و همینطور طرفدارای انیمه شیطان کش حس خوبی میداد که جذابیت انیمه رو برای همه چندین برابر کرده بود. ولی با این حال همه دیدیم تو آرک قطار موگن چه اتفاقی افتاد و اونو خیلی زود از دست دادیم و باعث یک غم بزرگ برای تانجیرو و همه طرفدارای انیمه شد. حالا فکر کنید اگه رنگوکو همچنان تو انیمه حضور داشت و نمی‌مرد چه اتفاقی می‌افتاد؟ مطمئنا خیلی از اتفاقای انیمه با حضور رنگوکو تغییر می‌کرد. امروز تو این ویدیو می‌خوایم بررسی کنیم و ببینیم که اگه رنگوکو همچنان زنده بود چه تأثیراتی میتونه توی روند داستان انیمه و شخصیت‌ها داشته باشه و برعکس همینطور مرگ اون باعث چه عواقب و تأثیراتی روی روند انیمه شد. رنگوکو یکی از محبوب‌ترین شخصیت‌های انیمه شیطان کش بود که مدت خیلی کوتاهی رو تو انیمه حضور داشت. ولی همین مدت کوتاه کافی بود اون به یکی از محبوب‌ترین کاراکترهای انیمه تبدیل بشه. ولی خب تو این زمان کم انقدر که باید به داستان رنگوکو توجه می‌شد نشد. با حضور بیشتر اون میتونستیم راجع به گذشته اون و اتفاقایی که براش افتاده بیشتر بدونیم. ما میدونیم که رنگوکو با پدرش خیلی رابطه خوبی نداشت و اونم به خاطر مخالفت پدرش برای شیطان کش شدن اون. ممکن بود با کمک تانجیرو رابطه اونا بهتر بشه و برادر کوچیکترش هم میتونست با کمک رنگو شمشیرزنیش رو قوی‌تر بکنه و حتی یه حرفه غیر از شیطان کش شدن برای خودش پیدا کنه و کلا مسیر زندگیش کاملا عوض میشد. و همینطور با شدیدتر شدن مریضی اویوشکی کاگایا دیدیم اون دیگه نمیتونه نظم بین هاشیراها درست و حسابی برقرار کنه. رنگوکو کسی بود که همه هاشیراها به اندازه اویوشکی براش احترام قائل بودن و خیلی هم با اویوشکی نزدیک بود و رابطه خوبی داشت. با حضور اون مطمئنا بین هاشیراها اختلاف کمتری پیش می اومد و اون کسی بود که کیزوکی اراده سوم با اون همه قدرت و دم مرگ برد. میتونیم بگیم مرگش بیشتر یه بدشانسی بود تا شکست. اگه اون بعد از آرک قطار موگن نمی‌مرد میتونست خیلی جا مثل مبارزه آخر در برابر موزان و همینطور آرک تامین هاشیراها کمک زیادی بکنه. و این نکته مهم اون وارث و هاشیرای سبک تنفس شعله، سبک تنفسی که بیشترین شباهت رو به سبک تنفس خورشید داره. اون میتونست توی فصل 4 استاد خوبی برای تانجیرو باشه و حتی ممکن بود تانجیرو بتونه با کمک سبک تنفس خورشید رو با شعله ترکیب کنه و یه فرم جدید برای سبک خورشید درست کنه و قوی ترش بکنه. اگه دوست داری با سبک‌های تنفس بیشتر آشناشی لینک ویدیوشو براتون میذارم. خب بریم سراغ ادامه. و این نکته مهم که میخوام بگم اون توی آرک آخر یعنی مبارزه با سپاه شیاطین مطمئنا به جای اینکه بقیه انتقامشو بگیرن خودش دوباره با آکازو مبارزه میکرد و از اونجایی که اون کسی نبود که ضعیف بمونه و پیشرفت نکنه مطمئنا این بار در حدی قوی بود که آکازو رو شکست بده. البته حضورش کنار تانجیرو میتونست نشان شیطان کشش رو مثل میتسوری یا توکیتو روی بدنش ظاهر کنه که قدرت خیلی بیشتری رو بهش میداد. تو ادامه باید بگم که رنگوکو شخصیت پرنشاط خوشبینش و امیدبخشه که کنارش بودن میتونه اراده و امید آدما رو زیاد کنه. خب حضور و حمایت همچین کسی میتونست قدرت ذهنی نه تنها تانجیرو و هاشیرا بلکه کل سپاه شیطان کشا رو زیاد کنه و دل اونها رو به وجود همچین شخص قدرتمندی گرم کنه. از اونجایی که قدرت بدن از قدرت ذهن میاد این اراده و شور و هیجان میتونست تاثیر زیادی داشته باشه. در کل خواستم بگم که موزان با بودن رنگوکو مطمئنا زودتر شکست میخورد. ولی با اینکه زنده موندن رنگوکو خیلی امیدبخش و مفید بود ولی مرگش هم باعث اتفاقای بزرگی شد که تو ادامه بهتون میگم. بارها شده که تو انیمه و حتی دنیای واقعی وقتی کسی رو از دست میدیم متوجه ضعفای خودمون میشیم که به خاطرش نتونستیم عزیزمون رو نجات بدیم. تو انیمه شیطان کش هم همینطوره. تانجیرو با دست دادن رنگوکو فهمید که چقدر ضعیفه که نه تنها نتونست از خانواده‌اش محافظت کنه بلکه حتی نتونه لحظه‌ای که رنگوکو به کمک نیاز داشت کاری بکنه. این باعث شد تانجیرو، زنیسو و ایناسکه اراده و دلایل بیشتری برای کشتن شیاطین و موزان پیدا کنن. با کشته شدن رنگوکو همه شیطان کشا آتش انتقامشون روشن شد و همه دنبال این رفتن که قوی‌تر بشن که در آخر بتونن انتقام رنگوکو رو بگیرن. بعد از مرگ رنگوکو سنجورو برادر رنگوکو رو دیدیم که هدف خودش رو مشخص میکنه و اون میخواد برای مبارزه علیه شیاطین و گرفتن جایگاه هاشیرای شعله خودش رو آماده کنه تا انتقام برادرش رو بگیره.
و مرگ اون باعث شد تا سپاه شیطان کشا دنبال راه‌های جدیدی برای مبارزه با شیاطین باشن. اونا فهمیدن که به یه همکاری و هماهنگی با افراد جدیدی مثل تامایون نیاز دارن تا بتونن برای جنگ آخر و مقابل موزان آماده بشن. در کل زنده موندن یا کشته شدن شخصیت قدرتمند و محبوبی مثل رنگوکو باعث اتفاقای متفاوت بزرگی میشد. خب این تحلیل من بود، دوست داشتم بهتون بگم. حالا شما بگی به نظرتون چه اتفاقای دیگه میتونست بیفته؟ حتما تو کامنت ها بهم بگی. لایک و ساب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.